ضرورت وجود پیر در مسیر سلوک. بحث پیرامون پیر و مشخصات و ضرورت وجود او از جمله دغدغه‌های اصلی عرفا و متصوفه بوده است. از این رو اکثر عرفا نشانه‌هایی برای شناخت پیر راستین و خصوصیاتی برای مرید واقعی بیان داشتند. به عنوان نمونه از ابو سعید ابوالخیر در این مورد این گونه نقل شده: شیخ ما را پرسیدند که پیر محقق کدام است و مرید مصدق کدام. شیخ ما گفت پیر محقق آن است که کمترین این 10 چیز در وی باز یابند تا در پیری درست باشد. نخستین مراد گردیده باشد تا مرید تواند داشت. دوم راه سپرده باشد تا راه تواند نمود. سیوم مهذب و مؤدب گشته باشد تا مؤدب تواند بود. چهارم بی خطر باشد تا مال فدای مرید تواند کرد. پنجم از مال مرید آزاد باشد تا در راه خودش به کار نباید داشت. ششم تا به اشارت پند تواند داد به عبارت ندهد. هفتم تا به رفق تأدیب تواند کرد به خشم نکند. هشتم آنچه فرماید نخست به جای آورد. نهم هر چیزی که از آنش باز دارد از آن باز ایستاده بود. دهم مرید را که برای خدا فراپذیرد برای خلق رد نکند. چون پیر چنین باشد و بدین اخلاق آراسته بود، مرید جز مصدق و راهبر نباشد و آنچه که در مرید پدید می آید آن صفت پیر است که بر مرید ظاهر می شود. هر سالکی باید بداند که مدار طریقت بر پیر است. بنابراین برای به دست آوردن مدارج کمال نیاز و رجوع به پیری کامل لازم و واجب است. در باور عرفا پیر خود را در آینه جان مرید بیند، اما مرید در جان پیر خدا را بیند. مقام پیر نزد عرفا تا درجه بالاست که گفتند مریدی پیرپرستی باشد و راه ارادت خود زنار داشتن در راه خدا و رسول خدا. عرفا معتقدند که پیر بدون حضور نگهبان و دربان و محافظ دارای هیبت و شکوهی خاص است و این به دلیل توجه خاص خداوند به ایشان است. عارفان و واصلان وادی حقیقت که عمرها در مسیر سیر و سلوک الله نهادند و با جان و دل در مسیر رسیدن به محبوب تلاش کردند، همواره از عمق وجود به طالبان حضرت حق توصیه کردند که بدون وجود و همراهی پیر، مرشد، شیخ قدم در راستی به سلوک نگذارند، زیرا این وادی راهی صعب و دشوار است و با سعی خویش هرگز به مقصود نخواهند رسید. اما وقتی انسان دست در دستان مرشد و پیری آگاه نهد و با همت او قدم در راه گذارد، بدون تردید خوشبختی و سعادت به زودی به او روی خواهند آورد. خوشبختی کامل طالب در این است که با کل روح و قلب به خدمت کسی از واصلان بایستد که در راه خداوند و مشاهده او فانی شده باشد، تا جایی که عمر خود را در احترام به آن واصل فنا کند تا خداوند به او زندگی پاک و خوشی بخشد. بنابراین هنگامی که سالک و طالب حق در جرگه مریدان راستین پیر حقیقت در می آید، عنایات خفیه حق تعالی باعث رشد هدایت او به سمت کمال شده و او را به سرمنزل عنقای عشق و وصال می رساند. حضرت مولانا هم در جایی به این موضوع پرداختند. او پیر را چون جویکنی می داند که جویهای نفس و تن را پاک می کند و یادآور می شود که جوی نمی تواند خودش را پاک کند، بلکه این کار را باید جویکنی انجام دهد. بنابراین انسانی که هنوز وجودش پر از آلودگی‌های مختلف است، نمی‌تواند به خودی خود درونش را تزکیه کند و در مسیر حق تعالی قدم بردارد. او نیازمند طبیبی روحانی و توانمند است که درون او را پاک نموده و او را برای سیر و سلوک آماده کند. پس همچنان که تیغ نمی‌تواند دسته خویش را بتراشد و جوی نمی‌تواند خویش را پاک کند و زخم برای بهبود نیازمند طبیبی حاذق است، سالک نیز به تنهایی نمیتواند به سرمنزل مقصود برسد. سالک نیازمند پیر و مرشدی آگاه است تا بیماری‌های درونی او را درمان کند، شیوه سیر و سلوک را به او آموخته و او را در این راه دشوار هدایت کند. پیر نردبان آسمان معنویات است و انسان بدون پیر به درک حقایق نایل نخواهد شد. پس
به جای تلاش در راه کشف حقایق باید در راه سرسپردگی به پیری کامل تلاش کرد. البته باید این نکته را در نظر داشت که در جهان مادی هر چیز واقعی و اصیل مشابه دروغین و بدلی نیز دارد. در عالم شریعت و طریقت هم همیشه مدعیان دروغینی بوده و هستند که با ظاهری موجه سعی در فریب دیگران دارند. به همین دلیل سالک باید با درایت و ذکاوت مدعیان دروغین را تشخیص دهد و در سایه حمایت پیری واقعی درآید تا به واسطه او از وسوسه‌های شیطانی و راهزنان طریقت در امان باشد.